سلام دوستای عزیز، به این درس خوش اومدین. خیلی خوشحال هستم که امروز هم با من هستین و میخوایم چیزای جدیدتری یاد بگیریم و امیدوار هستم بچه ها درسای قبل دیده باشین، تمرین کرده باشین و الان آماده باشین برای یاد گرفتن چیزهای جدید. خب بچه ها همینطور که میبینین درس امروز ما راجع به einkaufen هست. یعنی چی؟ einkaufen یعنی خرید کردن بچه ها. این یک فعلی هست که به معنای خرید کردن معنا میده و شما تا الان با خیلی از فعلهای دیگه یاد گرفتین. مثلا یک فعل با قاعده اگه بگم مثلا زین بود، زین که فعل با قاعده بود بچه ها، با قاعده بود که مثلا میگفتیم ایش بین، دو بیست و الی آخر. خب مثلا یک فعل، ببخشید من اینجا میگم با قاعده، یعنی منظورم به قاعده هست. زین یعنی به قاعده بود، یعنی فرمش کلا تغییر میکرد. یه فعل با قاعده مثلا داشتیم wohnen، wohnen یعنی زندگی کردن که این فعل چی بود؟ با قاعده بود بچه ها، با قاعده بود که برای ایش مثلا میشد ایش wohne du wohnst، است میگرفت، اولی برای ا میگرفت و الی آخر بچه ها. خب الان این einkaufen یک فعلی هست که کمی فرق میکنه بچه ها. چجوری فرق میکنه؟ من الان براتون مینویسم. خب einkaufen، einkaufen ای به آلمانی بهش میگن یه فعل تخنبار هست، یعنی جدا میشه نصفش. چه رقم؟ مثلا ای من الان براتون میگم، یعنی خرید کردن. خب بچه ها ای چرا تخنبار است؟ یعنی تخنبار یعنی جدا شدنی، تخنن یعنی جدا شدن. الان ببینین بچه ها einkaufen خرید کردن، من نمیگم الان میخوام صرفش کنم برای ایش، میگم ایش kaufe، ببخشید، ich kaufe ein، du kaufst ein، er sie es kauft ein، wir kaufen ein، ihr kauft ein. زی و زی محترمانا kaufen ein. ببینین بچه من براتون با رنگ اینجا علامت گذاری میکنم. ببینین این فعلی که einkaufen هست به معنای خرید کردن، اینجوری صرف شد برای ایش. ایش kaufe ein یعنی چی بچه ها؟ یعنی بذارید من ایره با دیگر رنگ مشخص کنم که شما ببینید. ببینید این اولش که عین هست، خب این توی صرف کردن رفت آخر. یعنی چی؟ یعنی شما این کافه نشه اینجا برای ایش، دو، ارزی، اس، وی، ای، زی، اون زی محترمانه صرف میکنین مثل فعلهای قبل که یاد گرفتین، فعلهای با قاعده.
ببینین آخرش ست، ت، برای وی ان، برای ت، برای ای ت و برای زی و زی محترمانه. شما اینجا را برای ای افراد صرف میکنین، ولی ای عینی که اول جمله هست، اول فعل هست، ای میاد آخر. برای همین میگن فعل جدا شدنی، که یعنی این قسمت اولش جدا میشه میره در آخر و اینجوری خوانده میشه: Ich kaufe ein. Du kaufst ein. Sie, es kauft ein. Wir kaufen ein. Ihr kauft ein. Sie و زی محترمانه kaufen ein. پس ببینین بچه ها، من الان اینجا باز براتون صورتی میکنم. ببینین این ein همون قسمت از فعلی هست که جدا شده و اومده آخر. ببینین این قسمت هست. خب و فقط این کافنش، ببینین بچه ها، فقط این کافنش اینجا صرف شده. ببینین اینجا صرف شده. اینجا من علامت میذارم که شما ببینید. ببینین اینجا صرف شده. خب پس این چیزا میخواستم الان براتان بگم. ما خیلی از این فعل ها داریم که جدا میشن، یک قسمتش تخنبار هستن، افعالی هستن که یک قسمتش جدا میشن. خب بچه ها به این جور از افعال میگن چی؟ من می نویسم الان براتون، البته با رنگ، یه رنگی می نویسم که شما ببینید. میگن بچه ها ترن باغ وربن. خب یعنی چی ترن باغ وربن؟ یعنی که وربن کمون فعل میشد به فارسی. ترن باغ یعنی که افعالی هستن که یک قسمتشون جدا میشه و میره آخر جمله، مثل einkaufen، ich kaufe ein. خب به این جور از افعال ما خیلی از این افعال داریم. مثلا شما در آینده باهاشون بیشتر آشنا میشین. حالا چون اینجا توی این درس ما بود، من یک توضیح کوتاه دادم. einkaufen. مثلا دیگه فعل ها داریم که aufstehen، بیدار شدن، ich stehe auf. مثلا خیلی از افعال که فعلا من یادم نمیاد بچه ها، ولی در آینده با تک تکشان یاد میگیرین، آشنا میشین. شما فعلا یک توضیح مختصر اینجا من براتون دادم بچه ها که با این جور افعال آشنا بشین که چی این فعل ها اسمش ترنبare وربن هستن. مثلا یک نمونهش einkaufen. خب الان این از این توضیح بود که حالا میریم سراغ درس اصلی ما که من میخواستم راجع به یک موضوع امروز با شما کار بکنم و اون هست einkaufen. یک دیالوگی که وقتی شما میرین خرید توی سوپرمارکت یا هر جایی، چه اصطلاحاتی، چه کلماتی استفاده میشه و چی باید بگین، چی رد و بدل میشه. خب ما الان اینجا یک فرکویفرین داریم. یعنی چی؟ یعنی فروشنده خانم. من می نویسم فرکویفرین. فرکویفرین یعنی چی؟ یعنی فروشنده خانم. اگه مرد باشه تو زبان آلمانی بهش میگن در فرکویفر. ببینین در فرکویفر. اینو مثلا هر کی بشنوه میفهمه که کی این طرف مرد هست. چرا؟ اول آرتیکلشو ببینین. در گفتیم ماسکولین هست. یعنی چی ماسکولین؟ یعنی مذکر. در فرکویفر یعنی مرد است، فروشنده
اگه آخرش این بود این و ما میگیم دی فرکایفرین یعنی چی؟ او فروشنده خانم هست توی زبان آلمانی. حالا من این توضیح براتون دادم بچه ها که شما در جریان باشین. خب پس الان فهمیدیم که فرکایفرین یعنی خانم فروشنده. من اینجا بنویسم براتون خانم. دوستان گفتم خوبتر سعی کن بنویس، دست خطت ما خواندن نمیتونیم. من تمام سعی من میکنم. خانم فروشنده. خب خانم فروشنده معنیش. خب بچه ها دی فرکایفرین یعنی خانم فروشنده. خب این دیالوگ ما بین دو نفر هست، یکی فرکایفرین خانم فروشنده و یکی کونده. یعنی چی؟ کونده یعنی مشتری. کونده یعنی مشتری. حالا شما فکر کنین که خب من الان زیرش می نویسم مشتری. دوستان من اگه دست ختم و اینجا شما خواندن هم میتونین، ولی من هر چیزی که می نویسم از پشتش تکرار میکنم بچه ها. و این یک تیپ هست برای شما. اگه نتانستین یه جایی رو بخوانین دقت کنین، من اون کلمه رو تکرار میکنم، پس شما میفهمین که من اونجا چی نوشته کردم. خب کونده یعنی مشتری. خب الان فرکایفرین چی میگه؟ میگه گوتن تاگ. گوتن تاگ یعنی روز بخیر. روز بخیر. خب گوتن تاگ. suchen Sie etwas Bestimmtes؟ چی میگه؟ میگه suchen. من باید اینو من از اینجا وردارم که جاش. خب فروشنده میگه گوتن تاگ زوخن. ما قرار شد که فعلا رو صورتی رنگ کنیم بچه ها که بفهمیم کجا. البته که صورتی نیست، بنفش است، یعنی صورتی. فعلا ما با رنگ صورتی علامت گذاری میکنیم. زوخن زی. زوخن زی etwas Bestimmtes. علامت سوال. خب یعنی چی؟ زوخن یعنی دنبال گشتن، دنبال چیزی گشتن، دنبال چیزی گشتن. زوخن یعنی یک فعلی هست که دنبال چیزی گشتن. یکی از فعلای با قاعده هم هست اتفاقا. ich suche، du suchst، er sucht، wir suchen و سیستم فعلای با قاعده را که شما توی درس قبل یاد گرفتین بچه. خانم فروشنده میگه که گوتن تاگ روز بخیر زوخن زی. ببینین این زی هم اینجا بزرگ نوشته شده و داره محترمانه حرف میزنه. زی. خب یعنی شما. اتواس یعنی یک چیزی. اتواس یعنی یک چیزی. bestimmtes یعنی مثلا به فارسی یک چیز خاصی مثلا مورد نظرت، یه چیزی که مورد نظرت هست. خب bestimmtes یعنی یه چیزی که خاص در نظر داشته باشی. گفته سلام روزتون بخیر. سلام که نگفته، گفته guten Tag یعنی روز بخیر. suchen Sie etwas Bestimmtes. شما دنبال چیز خاصی میگردین، یعنی چیز خاصی مورد نظرتون هست. فروشنده سوال کرده. بعد ببینیم که کنده چی میگه، یعنی مشتری چی میگه. خب مشتری میگه که یا ich suche. ببینین اینجا فعل براتون صرف شد. ich suche. ببینین آخرش ای گرفت. خب ich suche Bananen
Ich suche Bananen. Aber ich sehe keine Bananen. مشتری گفته که بله من یعنی من زوخه یعنی ببینین دنباله اینجا صرف شده برای من برای ایش زوخه ببینین آخرش ای گرفت فعل با قاعده بود زوخه بنانن یعنی موز آبا اینجا میشه به معنای ولی من ببینید اینجا یک فعل اومد که از فعل ذهن میاد و معنی دیدن میشه اینجا می نویسم دیدن فعل دیدن هست یکی از فعلای با قاعده هست ich sehe du siehst sieht wir sehen و تا آخرش که شما فعلای با قاعده رو میدونین چجوری صرف میشه توی درس قبل برین نگاه کنین من توضیح خب گفته بله من دنبال موز میگردم ولی ich suche ببخشید ich sehe keine Bananen یعنی اینجا جمله را منفی کرده بچه ها ببینین ich sehe یعنی من میبینم موزها رو نه خب اینجا keine یعنی جمله رو منفی کرده اگه بگه ich sehe Bananen یعنی من دارم موزها رو میبینم حالا این داره جمله رو میخواد منفی کنه بگه من موزها رو ندیدم چی میگه از این کلمه keine استفاده میکنه و چرا اینجا آخرش بچه ها چرا آخرش ای گرفت به خاطر که بنانن یک چیز جمع هست دی بنانه یک دانه موز دی بنانن که جمع هست برای همین آخر کین ای گرفت کین بنانن یعنی من موزها رو نمی بینم خب راجع به این معنی براتون توضیح دادم که توی درس بعدی ما روی این کار میکنیم روی موضوع که چجوری ما جمله‌مون رو منفی کنیم خب اینجا گفته که بله یا ich suche Bananen ببینین جمع هست اینجا Bananen aber ولی ich sehe keine Bananen مثلا فکر کنیم بچه ها الان این keine اینجا نمی بود خب این keine اینجا نمی بود معناش میشد که ich sehe Bananen من موزها رو میبینم ولی چون اینجا keine اومده بچه ها اینجا رو ببینین چون اینجا keine اومده چی کرده؟ جمله ما رو منفی کرده خب ببینیم که verkäufer چی میگه یعنی فروشنده چی میگه خب من اینجا بنویسم فروشنده چی میگه خب فروشنده میگه tut mir leid tut mir leid یعنی چی بچه ها؟ یعنی متاسفم tut mir leid یعنی متاسفم مثلا از این کلمه خیلی استفاده میشه مثلا شما تو خیابان راه میرین اشتباهی دستتون میخوره به یک آدم میگین توت می لایت معنی به انگلیسی سوری یا مثلا ببخشید یا متاسفم خب
اینجا فروشنده گفته توت می لایت، یعنی که او متاسف هستم که ما بنانه نداریم، موز نداریم. wir haben wir wir haben heute keine Bananen mehr. باز من اینا باید بیارم پایین تر که اینجا کلمه ها تو هم نره. گفته wir haben heute keine Bananen mehr. یعنی چی بچه ها؟ گفته که متاسفم tut mir leid. wir یعنی ما، haben heute haben که گفتیم یک فعل است بچه ها، یعنی داشتن. wir haben heute یعنی بچه ها امروز. keine ببینین باز keine اومد که چی؟ جمله رو منفی کنه بچه ها. ببینین بنانن mehr یعنی به فارسی مثلا ما به فارسی میگیم موز نداریم دیگه، یعنی دیگه تموم شد. مثلا میر یک کلمه هست که توی جمله ها اضافه میشه، یعنی به معنایی که جمله رو یکم قشنگتر کنه، کاملتر کنه. هم به معنای زیاد هست. مثلا من میخوام که مثلا یکی میگه میخوای یکی سیب، من میگم آره نخمه، یعنی آره بیشترتر. اینجا مر به اصلیش به معنای بیشتر یعنی معنا میده. من مینویسم براتون. خب دست ختمم که باز فکر کنم خوانده نشه. بیشتر. اینجا به معنای رو گرفته که متاسفم ما که دیگه امروز موز نداریم. ما امروز دیگه موز نداریم، همچین چیزی معنی میده. و همینطور که در جلسه‌های پیش گفتم بچه ما جمله آلمانی را نمیتونیم تک تک به فارسی معنی کنیم، چون که اول نمیشه و دو اگه بشه شاید به ما یک معنای خاص یعنی به معنا بده. ولی خب یه چیزایی هستن، یه کلماتی، حروف اضافی هستن که توی جمله میان، جمله رو زیباتر میکنن، بهتر میکنن. برای همین ازشون استفاده میکنیم. مثلا یک نمونش اینجا مه. خب tut mir leid, wir haben heute keine Bananen mehr. ما متاسف هستم امروز دیگه ما موز نداریم. ببینیم مشتری چی گفته. خب من میرم صفحه بعد که اینجا راحت تر جا بشه. ببینیم مشتری چی گفته. کنده چی گفته؟ گفته شاده. یعنی چی بچه ها؟ یعنی حیف. شاده یعنی حیف. ما میگیم حیف شد. شاده یعنی حیف. بعد کنده میپرسه که haben Sie vielleicht Äpfel. باز اینو من یکم پایین تر ببرم که اینجا جا بشه. اوکی. Haben Sie vielleicht Äpfel؟ علامت سوال. ببینیم کنده گفته که مشتری گفته شاده یعنی حیف شد، مثلا حیف. haben ببینین باز یک فعل. haben Sie محترمانه بزرگ نوشته شده. vielleicht یعنی مثلا شاید، معنای شاید میده. سیب اپفل اینجا جمع بچه. خب اپفل اینجا جمع هست که اگه یکی سیب باشه میشه در اپفل،
اینجا جمع است شده، ببینین بالاش املاut گرفته، اپفل. خب مشتری گفته که شاید سیب حالا داری؟ شاید سیب داری؟ به فارسی اگه معنا کنیم. اینجا هم که گفتم سیب. البته سیب ها که چون جمع هست اپفل، چون یک سیب میشه در اپفل. خب ببینیم حالا فروشنده چی گفته. کنده چی گفته؟ گفته یا اپفل هم wir. Äpfel haben wir. Äpfel haben wir. Aber sie sind nicht sehr billig. خب نه ببخشید من اینجا اشتباه کردم. اینجا این حرفا کنده نزده، فقین گفته. بعد می نوشتم اینو فروشنده گفته یا بله سیب haben wir. سیب haben، ببین اینجا یک فعل اومد. یا اپفل haben wir. بله سیب داریم. wir یعنی ما. ولی sie sind ببینین باز یک فعل sind که از زین اومده. sie اینجا یعنی سیب ها منظورشه. خب sie sind nicht sehr billig. sehr یعنی خیلی، billig یعنی ارزان. خب ببینین اینجا چی ما داریم. nicht. خب این الان باز مثل kein که گفتم اینجا ما kein داشتیم که جمله رو منفی میکرد، دقیقاً اینم داره جمله رو منفی میکنه. خب ما ببینین رنگ سبز بذارم اینجا، رنگ سبز من علامت بذارم. این دوتا جمله رو منفی میکنن ولی با هم فرق دارن. چرا ما اینجا نیومدیم از کاین استفاده کنیم، اومدیم از نیشت استفاده کردیم در حالی که دوتایشون جمله رو منفی میکنن؟ چرا؟ چون که اینجا ما یک صفت داریم، بیلیش یعنی ارزان. مثلا تویا یعنی گران، شön یعنی زیبا. وقتی ما صفت داشته باشیم، ادجکتیو داشته باشیم، ادجکتیو یعنی صفت به فارسی، یا فعل داشته باشیم که اینجا فعلم داریم، برای که این صفت یا فعلمون رو ما منفی کنیم از نیشت استفاده میکنیم. اگر کلمه داشته باشیم، نومن داشته باشیم، از کاین استفاده میکنیم. حالا من برم به صفحه قبلی که شما ببینین چون اینجا wir haben heute keine Bananen. ببینین بنانن اینجا نه صفت هست نه فعل هست. چی هست؟ فقط نومن هست، یعنی اسم هست. نومن اشیا، جسم هست. خب برای همین کاین ازش استفاده شده. خب ولی بچه ها اینجا ما صفت داریم و هم فعل داریم، پس برای همین کاین استفاده نمی کنیم و از نیشت استفاده می کنیم که برای توضیح بیشتر و مثال های بیشتر توی درس دیگه با هم کار می‌کنیم. شما فقط تا همین حد براتون توضیح دادم که براتون سوال پیش نیاد چرا ما اینجا کاین استفاده میکردیم. مثلا میگفتیم یا اپفل haben wir aber sie sind kein sehr billig.
ببینین اصلا جمله یک جوری عجیب معلوم میشه. برای همین ما از کلمه نیشت استفاده میکنیم که فروشنده گفته بله سیب ما داریم ولی سیب ها زیاد ارزون نیستن. aber sie sind nicht sehr billig. aber sie sind nicht sehr billig. nicht که باز اومده منفی کرده، زر یعنی خیلی، بیلیش یعنی ارزان. یکی از صفت هست که اینجا اومده بچه ها. خب بچه ها ما این درس 12 ما هست. خب این درس 12 ما رو به 2 پارت من تقسیم میکنم. چرا؟ به خاطر اینکه خیلی طولانی میشه بچه ها و ما تا اینجا داشته باشیم این دیالوگو که فروشنده گفته بله ما سیب داریم ولی سیبا زیاد ارزون نیست. خب من این دیالوگو پارت 2 شم براتون میذارم در آینده که ببینیم داستان فروشنده و مشتری آخرش چی میشه. آیا این مشتری ما کلا خریدار هست، سیبا میخره یا نمیخره، یا فقط از این مشتریایی هست که میاد قیمت میگیره و میره. خب اینو من به پارت 2 تقسیم میکنم و در آینده میبینین بچه ها. فقط تنها چیزی که خواهشی دارم ازتان بچه ها درس‌ها را کار بکنین همونجور که من توضیح دادم براتان. ببینین بچه ها یکی از دوستان که نه خیلی از دوستان برای ما تمرینایی که تو دفتر نوشته کردن عکسش فرستادن، خیلی تمیز مرتب نوشته کردن. اگه شما اینجوری ادامه بدین من بهتون قول میدم سر 6 ماه بتونین آلمانی بلد باشین. من اینجا علامت گذاری میکنین برای خودتون و میبینین که خیلی خوب و دقیق و تمیز یاد میگیرین بچه. خب امیدوار هستم از این درس خوشتون اومده باشه بچه ها و خیلی خوشحال میشم اگه کانال لایک کنین، سابسکرایب کنین، زنگوله رو بزنین که هر وقت فیلم های جدید من آپلود کردم شما سریع مطلع بشین و ببینین. دوستتون دارم بچه ها. فعلا شما را به خدا میسپارم. خدا حافظ.